صدا نمیشنم. حسن آقا دین خودش ادا کرد 10 تا مدال گرفت 10 تا مدال جهانی و المپیک میخوایم مدالاشو حساب کنین بعد 14 15 تا از آسیایی و بین المللی داره اینا انشالله که برای کشورش باز از غرور آفرینی و پرچم افتخار آفرینی میکنه پرچم ایران رو بالا میبره مادر حسن یزدانی و همراه پدرش هست. حسن رو بردن و خبر ندارن از اینکه حسن کجا رفته. این که فردا به نظرم فردا آجا حسن رو بردن، حسن کجا رفت؟ حسن بردن دیگه ما قول زبون ما مازندرانی وجه بر حسن برد ایشون سلامت باشید.